بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. به سلسله دروس استاتیک خوش آمدید. امروز می خواهیم که فرق بین کتله و وزن واضح بسازیم. کتله و وزن که است با هم مساوی نیستند و فرق می کنند. کتله که است تعریفش رقم است که کتله عبارت از مقدار اندازه کردن ماده را بر ما نشان میده در جسم. مثلا که امو جسم از ذراتی که تشکیل شده مقدار از امور نشان میده به نام کتله را یاد میکنه، یعنی امو ذراتی که یک جسم تشکیل شده باشه. مثلا فرض کنین اینجا ما یک جسم بگیریم، این جسم که است از ذرات تشکیل شده و مجموعه ذرات ما به نام کتله میگیم که این جسم تشکیل شده و هر جسم که است از ذرات مختلف تشکیل شده و مجموعه زیر به نام کتله یاد میکنن. اما وزن که است تاثیرات قوه جاذبه بالای زمین کتله می باشه. یعنی اگه ما بگوییم که W مساوی میشه به M ضرب G. کتله را گفتیم که ماس که کتله ای که است مجموعه ذرات میگن که همون جسم از جور شده باشه و وزن که است تاثیرات قوه جاذبه. تاثیرات قوه جاذبه بالای کتله این به نام چی یاد میکنه؟ وزن یاد میکنه. مردم که است وزن و کتله را بجای یکدیگر استفاده میکنه، بعضی وقت کتله را بجای وزن استفاده میکنه و بعضی وقت وزن بجای کتله استفاده میکنه. به خاطر که قوه جاذبه در زمین در سطح زمین تقریبا مساوی است، وقت فرق نمیکنه. اگر ما باز دیگه سیارات بریم در اونجا فرق میکنه. در اینجا سعی کنید یک مثال اینجا میبینید شما که کتله از این کارتن که از 10 کیلو گرم است و وزنش که است اگر ایره ما وزن کنیم در وزنایی که می ساده است ای وزنش می باشه 10 کیلوگرم و وزن اصلی از که است 98 نیوتن است که ایره ما وزن میگیم، یعنی در سطح زمین که است این 98 نیوتن می باشه. اگر ما ایره ببریم به مهتاب کتله در اونجا تغییر نمیکنه، کتله که از 10 کیلوگرم است و ایره اگر ما در وزن ساده را که در اونجا ببریم ای بر ما نشان میده 1.6 کیلوگرم و اگر بخوایم که وزنش ما محاسبه کنیم وزنش میشه 16 نیوتن. و اگر ایره در سپیس یا در فضا ببریم کتلهش 10 کیلوگرم است و اگر ایره بالای از همون ترازو بانیم این میشه 0 کیلوگرم، یعنی در اونجا هیچ کدام وزن نشان نمیده و همچنان وزنش که است 0 نیوتن است، بخاطر که در فضا که است قوه جاذبه 0 است و در مهتاب که است قوه جاذبه کم است، بخاطر از این 16 نیوتن نشان داده و در زمین قوه جاذبه زیاد است، ایره 98 نیوتن نشان داده. می خواهیم در اینجا که چند فرق وزن با کتله را بگویم. وزن که است کمیت وکتوری است، اما کتله که است کمیت اسکالاری. وزن که است نظر به موقعیت تغییر میخوره، اما کتله که است نظر به موقعیت تغییر نمیخوره. وزن میتونه که زیاد شوه، کم شوه، صفر شوه. مگم کتله که است ثابت است، تغییر نمیکنه. و واحد اندازه‌گیری کتله که است عبارت از کیلوگرم می باشه و همچنان گرم می باشه. این که است دو دانه واحد اندازه‌گیری کتله می باشه و از وزن که است واحد اندازه‌گیریش نیوتن است و یا بعض وقت میشه به این رقم نشان بدیم کیلوگرم فورس یا میشه بگوییم گرام فورس که است واحد اندازه‌گیری وسط به شکل نشان داده میشه. و اگر ما بخوایم که 1 کیلوگرم کتله را یا نشته کنیم که 1 کیلوگرم ماسه تبدیل کنیم به وزن، خیلی ضرب 9.8 میکنیم که 9.81 این میشه کیلوگرم فورس یا ایره بعض وقت به این رقم نشان داده میتونیم نیوتن یا هم نشان داده میتونیم که کیلوگرم ضرب متر بر سکند مربع. حالا میخوایم که سر تن صحبت کنیم و سر تن TONNE سر ازی صحبت کنیم. ای تن که است در سیستم امپریال زیاد استفاده میشه و ای تن که است و ای تن مساوی میشه به 2000 پوند یا LB میشه و ای TONNE که است ای تن که است در سیستم SI زیاد استفاده میشه و این مساوی است به 1000 کیلوگرم. به این شکل
میتونیم استفاده کنیم میره. و دیگه یک چیز بسیار مهم است که در هر جایی که ما می وزنای ساده رو میبینیم، این وزنای ساده که هست ای بر ما کتله نشان میده. شما اینجا میبینید کیلوگرم نشان میده، کتله رو نشان میده. به خاطر از این کتله نشان میده، کتله دمی آمیانه که بسیار ساده می باشه و مردم به نیوتن این چیزا نمیفهمن. مردم که به می کیلوگرم عادت شده و همچنان امی ترازو ساده که است ای بر ما کتله نشان میده. اما ما ایره چی میگیم؟ وزن میگیم، به خاطر که مردم نمیفهمن. به خاطر گفتیم پیشترم که تقریبا امی جاذبه زمین، قوه جاذبه در زمین مساوی است، فرق نمیکنه. به خاطر زمو از کیلوگرم استفاده میکنه، یعنی بجای وزن از کتله استفاده میکنیم. اگر ما بخوایم که وزن ما چی کنیم پیدا کنیم، این ترازوی مشخص داره که به نام ترازوی اسپرینگی یاد میکنه. در اینجا شما میبینید که به نیوتن این محاسبه میکنه و از این بسیار کم مردم استفاده میکنن به خاطر که آشنا نیستن و مردم مغشوش میشن. زیادتر از این کس از ترازوی ساده استفاده میکنه که برای ما کتله رو نشان میده. سابسکرایب کردن چنل هم از یادتان نره.